یعنی چی؟ چرا حرفی نزده؟ برای خودش رفته خریدم کرده. بعد منو بگو. اینجا نشستم براش عزا گرفتم، دلشوره دارم، منتظرم از یه جای خبری بیاد، اما اون راحت باشه، آروم باشه، اصلا هم حواسش به من نباشه. چی کار کنم؟ اصلا چی کار میتونم بکنم؟ چه کاری ازم برمیاد؟ دست و پام حسابی بسته است. انگار زبونم بند اومده. اصلا حرفمو به کی بزنم؟ نمیفهمم. این همه صورتهای خندونی که دور و برم هست دلمو داره غمگین تر میکنه. چطور به این صورتهای خندون بگم که دل شکستگی منو ببینین، چشمای گریونمو ببینین، لبخندی که از صورتم رفته رو برگردونین؟ چطور بگم؟ اینا همش به خاطر توه نیایش، فقط و فقط به خاطر حماقت توه. آخه چی میخوای زینال؟ خودم اینو بگم؟ خودمو با این حرف از چشم همه بندازم که خوشحالی که داره نصیب خواهرم میشه رو ازش بگیرین و به من بدین؟ نه، نمیتونم همچین کاری کنم. هر کاری باید بشه خودت باید انجامش بدی. فقط عجله کن زینال، دیگه وقتی نمونده. نه، نمیتونم این کار بکنم. اینقدر جرأت ندارم که برای دور کردن قصه های دلم خوشحالی عزیزامو ازشون بگیرم. متاسفم نیش. कब मेरी मंज़िल हुआ, खोया खोया वो मिलना कितना मुश्किल हुआ। दो जिस्म थे